داستان‌های اون منطقه همون جوری بود که به گوشم میرسید. وقتی که بهشون نزدیک شدم دیگه بین من و اونها چیزی حدود 10 متر یا کمتر فاصله نبود. شما هم اگه تجربه یا داستان ترسناکی دارید میتونید اونو به آیدی تلگرام که روی صفحه نوشته شده ارسال کنید. منتظر داستان‌های ترسناک شما هستیم. سلام، من کریم هستم و یه کامیون سنگین دارم که باهاش بار میبرم از این استان به استان دیگه. یه روز یه بار سنگین زدم و بارم سرامیک بود. اونقدری سنگین بود که ماشین به زور حرکت میکرد. داشتم از یه منطقه مرزی میرفتم سمت یه منطقه دیگه. راهی که میرفتم یه جاده بیابونی بود که دو طرفش تا چشم کار میکرد بیابون بود. خب همه میدونن که میگن اینجور بیابونا جن داره، ولی من به این حرفا زیاد اعتقاد نداشتم. با اینکه داستانهای زیادی شنیدم که جنها اینجور جاها زندگی میکنن، ولی خب برای من این چیزا اهمیت نداشت. توی همین جاده که داشتم میرفتم بعد از 3 روز رانندگی حسابی خستگی و بیخوابی زده بود به سرم. راننده های تریلی توی این شرایط معمولا قهوه میخورن که خوابشون نبره. تو همون جاده بیابونی بودم که از دور چند تا خونه میدیدم. یه دفعه دمای ماشینم شروع کرد به بالا رفتن. حسابی ترسیدم که ماشینم خراب بشه، چون اینجا وسط ناکجا آباد هیچ کمکی نیست. اگه ماشینم خراب بشه هیچ جوره نمیتونم بارو به مقصد برسونم. ماشینو کنار جاده نگه داشتم و موتورو خاموش نکردم. اگه خاموشش میکردم ممکن بود آسیب بیشتری بهش بزنه. رفتم سراغ تانکر آب ماشین که دمای موتور رو کم کنم، ولی هر کاری کردم موتور خنک نشد که نشد. یهو دیدم ماشینم خاموش شد. ساعت نزدیک 11 شب بود و هیچ چیزی معلوم نبود. وقتی ماشین خاموش شد ترسیدم که روشنش کنم. اگه روشنش میکردم شاید خرابتر میشد. با گوشیم دنبال آنتن گشتم، ولی هیچ آنتنی تو اون منطقه نبود. گوشی رو گرفتم بالا، حتی بالای ماشینم رفتم که شاید آنتن داشته باشه، ولی فایده ای نداشت. 20 دقیقه همونجا واسادم تا شاید یه ماشین تریلی دیگه ای رد بشه که کمک بخوام، ولی هیچ کسی رد نشد. از منتظر موندن خسته شدم. رفتم یه چیز خوردم که گرسنه نباشم. دوباره نشستم توی ماشین، با خودم گفتم شاید بتونم روشنش کنم، ولی دیگه خواب از سرم پریده بود. تلاش کردم ماشین رو روشن کنم، ولی هر کاری کردم روشن نشد که نشد. دمای موتور همچنان بالا بود و باید صبح زود بارو میرسوندم. از طرفی هم هیچ آنتنی همونجا نبود. با خودم گفتم یه بار دیگه میرم بالای ماشین، شاید یه فرجی بشه. رفتم بالا و همه جا رو نگاه کردم. خبری از آنتن دادن موبایلم نبود. چشمم به بیابون افتاد. سمت بیابون رو که نگاه کردم یکم نور دیدم. خوشحال شدم که شاید اونجا آدمی باشه. با خودم گفتم شاید یه گروه آدم توی بیابون جمع شدن. شنیده بودم که خیلیا تو بیابون شب نشینی میکنن و غذا میخورن و خوش میگذرونن. سریع از ماشین اومدم پایین و دراشو قفل کردم. به سمت اون نور که راه افتادم، نور هنوز معلوم بود و خدا رو شکر میکردم که زمین صافه، اما هرچی نزدیکتر میشدم انگاری اون نور دورتر میشد. قدم هامو تندتر کردم و راه افتادم. بالاخره نزدیک شدم و فاصلمون طوری بود که اگه داد میزدم صدامو میشنیدن. اون نور ثابت بود و تکون نمیخورد. با خودم گفتم شاید ماشینی روشنه. چند بار داد زدم آهای جوونا، ولی کسی جواب نداد. یه دفعه یکی از چراغ‌ها خاموش شد و فقط یه چراغ دیگه موند. تعجب کردم. با خودم گفتم نکنه ماشینشون خرابه، یا شاید خودشون چراغ‌ها رو خاموش کردن. دوباره راه افتادم به سمت نور، اما یه دفعه اون چراغ هم خاموش شد. دیگه توی تاریکی مطلق مونده بودم. ترسیده بودم، ولی به راه رفتن ادامه دادم. دقیقا نمیدونستم دارم کجا میرم. یهو صدای آهنگ شنیدم. خیلی ضعیف بود، انگاری از دور میومد. حتی صدای دست زدنم میومد. با خودم گفتم پس اینجا باید جوونا باشن، بذار برم سمتشون. کم کم از دور تپه های شنی میدیدم. رفتم سمتشون و تپه های زیاد بلندی نبودن، ولی وقتی رسیدم بالاشون از اون بالا نگاه کردم و یه خیمه بزرگ دیدم. چند نفری دور آتیش نشسته بودن، ولی چیزی که عجیب بود این بود که
هیچ ماشینی کنار خیمه‌شون نبود. یواش یواش از تپه‌های شنی پایین اومدم و به سمتشون رفتم. تقریباً 25 متری باهاشون فاصله داشتم که یکی از اونها برگشت و منو دید. به محض اینکه منو دید ساکت شد و بقیه هم همینطور سکوت کردن. یه سکوت عجیبی همه جا رو گرفت. همه چیز خیلی غیر عادی بود. همچین چیزی رو تا حالا ندیده بودم. وقتی رسیدم کامل جلوی اونا واسطادم و سلام کردم، اما هیچ کسی جوابمو نداد. یه لحظه از خجالت سرم انداختم پایین و اونجا نشسته بودم و به ماشینم فکر میکردم که خراب بود. فهمیدم حتی اگه از اینا کمک بخوام کاری نمیتونن بکنن، چون حتی جواب سلاممو هم ندادن، چه برسه بخوان بیان ماشینمو تعمیر کنن. تازه برای تعمیر ماشینم ابزار و قصه لازمه که مطمئنم اینجا توی این بیابون هیچ کسی نداره. فهمیدم موتور ماشین مشکل پیدا کرد و چاره ای نداشتم جز اینکه فعلا همین اطراف بمونم. بهشون گفتم اگه نمیخواین من اینجا بمونم برگردم، اما کسی جوابمو نداد. فقط زل زده بودن و منو همینجوری نگاه میکردن. پیش خودم گفتم حالا که کسی حرفی نمیزنه بهتره برگردم سمت ماشین. همین که راه افتادم یکی از اونا صدام کرد، گفت ماشینت که خراب شده کجاست؟ گفتم اونجا توی جاده. یکی دیگه از اونها که تو جمع بود گفت ما چیزی از ماشین سر در نمیاریم. و دوباره بعدش یکی از اونها گفت بمون همینجا. بعدش برام غذا و آب آوردن. غذایی که برام آوردن یه وعده کامل بود، برنج و گوشت، اما غذا رو توی یه جعبه کارتونی گذاشته بودن، نه توی ظرف معمولی یا بشقاب. غذا رو جلوم گذاشتن و با اینکه گرسنه بودم، چون قبلا یه مقداری غذا خورده بودم، میلم به غذا کم شده بود و برای همین از غذا چیزی نخوردم و فقط یه لیوان آب خوردم. همینطور که نشسته بودم اونا دوباره شروع کردن به آواز خوندن و رقصیدن، انگاری که اصلا من اونجا نبودم. به اطراف نگاه کردم. پشت خیمه رو که نگاه کردم دیدم یکی اونجا نشسته کنار یه دختر. به نظر می اومد عروسی یا شایدم یه جشن باشه، ولی چیزی که عجیب بود لباس اون دختر کاملا مشکی بود. هیچ قسمتی از بدنش مشخص نبود، فقط صورتش نور آتیش که به چشماش میخورد یه حالت سفیدی عجیبی پیدا میکرد. از دیدنش شوکه شده بودم. یه حس ترس عجیبی توی دلم افتاده بود. با خودم گفتم من اینجا چی کار میکنم؟ اگه بخوام بلند شم و برم، شنیده بودم که اینطور آدما وقتی کسی رو به عنوان مهمون میپذیرن بهش اجازه نمیدن که راحت بره. برای همین تصمیم گرفتم فعلا سر جام بشینم و کاری نکنم. چند دقیقه بعد یکی از اونا به سمتم اومد و دستمو گرفت و گفت یا با ما برقص. منو وسط جمع برد. حرکات رقصشون خیلی عجیب بود، از اون چیزایی که تا حالا ندیده بودم. انگار بیشتر میپریدن تا برقصن. منم فقط برای اینکه ناراحت نشن باهاشون همراهی کردم. توی همین حین که داشتم نگاه میکردم یک دفعه چشمم افتاد به چیزی که روی تپه های شنی بود. اول فکر کردم یه موجوده، ولی وقتی دقت کردم دیدم یه سگه، اما نه یه سگ معمولی. اندازش خیلی بزرگ بود، چیزی که تا حالا ندیده بودم. از دیدنش جا خوردم و بقیه شروع کردم به خندیدن. گفتم این سگ چرا انقدر بزرگه؟ اون سگ به سمتم اومد و فاصلمون کم شد. شاید فقط 2-3 متری با هم فاصله داشتیم. منم همیشه از سگای بزرگ میترسیدم. حالا همه اون جمعیت جلوی من واسطاده بودن و سگ هم وسطشون بود. نمیدونستم باید چی کار کنم. فقط واسطاده بودم و منتظر بودم ببینم چه اتفاقی میفته. اون سگ فقط به هم زل زده بود. بعدش ول کرد و رفت. عجیبیش این بود که رفت کنار اون دختری که لباس مشکی پوشیده بود نشست. یه نفر از اون جمع یه دفعه جیغ بلندی کشید. همه برگشتن و نگاهش کردن، ولی باز میرقصیدن. دوباره برگشتم و اون دختر رو نگاه کردم، ولی این بار سگ رو ندیدم، اما به جاش یه نفر دیگر رو کنار اون دختر دیدم. کنار اون دختر ایستاده بود. ظاهرش خیلی عجیب بود. نمیشد گفت آدمی یا نه. خیلی لاغر و استخونی بود. انگار بدنش تو خودش جمع شده بود. سرش هم خیلی عجیب بود. شوکه شده بودم، چون همچین موجودی رو قبلا ندیده بودم. پیش خودم گفتم شاید مریض یا چیزی شده. بعد با خودم گفتم خدا هر چی بخواد میآفریند. الحمدلله که ما سالمیم. همین که این جمله رو زیر لب گفتم همه یه دفعه شروع کردن به جیغ زدن. صداهاشون خیلی بلند و ترسناک بود. یکی از اونا اومد سمتم و داد زد چرا اینو گفتی؟ نمیدونستم چی باید جواب بدم. میترسیدم چیزی بگم یا اشتباهی کنم که بیشتر عصبی بشن.
همینطور که واسطاده بودم حس کردم یه نفر پشت سرمه. تا برگشتم پشت سرمو نگاه کردم، یهو یکی جلوم ظاهر شد. موجود لاغر و عجیبی رو دیدم. دستشو دراز کرد به سمت صورتم، انگار میخواست به هم ضربه بزنه. تا اومدم عکس العملی نشون بدم، همه جا تاریک شد. وقتی که به هوش اومدم هوا هنوزم تاریک بود، ولی نزدیکای صبح بود. اطرافمو نگاه کردم، اما خبری نه از خیمه بود، نه از آدماش، نه حتی از اون آتشی که شب قبل دیده بودم. تنها چیزی که مونده بود همون جعبه کارتونی بود که غذا رو توش برام آورده بودن. رفتم سمت جعبه. وقتی نگاه کردم دیدم داخلش پر از آشغال و کثافت بود. هنوز گیج بودم، نمیدونستم چه اتفاقی افتاده. با خودم گفتم شاید خسته و خوابالود بودم و همشو خواب دیدم و توهم زدم. تصمیم گرفتم برگردم سمت ماشین. تو راه برگشت همش ذهنم درگیر اتفاق دیشب بود. اما هرچی جلوتر میرفتم حس میکردم یه نفر داره دنبالم میاد. صدای قدم‌های اونو میشنیدم که انگاری خیلی نزدیکه، ولی وقتی برمیگشتم هیچ کسی نبود. وقتی که برگشتم یهو با سرعت زیاد از کنارم یه چیزی رد شد. دیگه مطمئن بودم تنها نیستم. ترس همه وجودم رو گرفته بود. هرچقدر سریعتر میدویدم صدای قدم‌ها نزدیکتر به نظر میرسید. بالاخره به ماشینم رسیدم. وقتی نزدیک شدم دیدم یه نفر داخل ماشینم نشسته. خشکم زده بود. نمیدونستم این آدم کیه، اصلا چجوری رفته داخل ماشینم. چراغ گوشیمو روشن کردم و گرفتم سمت ماشین تا صورتشو ببینم، ولی اون سرشو پایین انداخته بود. نمیذاشت صورتش معلوم بشه. لباس سیاهی پوشیده بود و یه چیزی مثل کلاه یا پارچه روی سرش کشیده بود. از هر طرف که میرفتم ببینمش سرشو بر میگردون به سمت دیگه‌ای. صداش زدم ولی هیچ جوابی نداد. تمام وجودمو ترس گرفته بود. نمیدونستم باید چی کار کنم. بهش گفتم از ماشینم پیاده شو، ولی هیچ حرکتی نمیکرد. نمیدونستم در ماشینو خودم باز گذاشتم یا نه، ولی یادم قبل از رفتن درا رو قفل کرده بودم. هر کاری کردم تا پیاده شه، ولی هیچ اثری نداشت. ترسیده بودم، ولی تصمیم گرفتم یک بار برای همیشه هم که شده برم سمتش. تمام شجاعتمو جمع کردم و رفتم سمت ماشین. رفتم سمت در راننده. میخواستم در رو باز کنم و ببینم کیه و چطوری رفته توی ماشینم. احتمال دادم شاید در رو باز گذاشته باشه. رفتم بالا و دست بردم سمت دستگیره، اما وقتی سرمو بالا آوردم و از شیشه نگاه کردم خشکم زد. اون آدم درست جلوی شیشه واسطاده بود. سرشو به شیشه تکیه داده بود و مستقیم به بیرون زل زده بود. صورتش خیلی عجیب بود. یه رنگ خاکستری داشت. چشمشم شبیه آدم بود، ولی سیاهی چشمش خیلی بیشتر بود. یه لبخند ترسناکی هم روی صورتش بود. یه جورایی یه ترس غیر طبیعی تمام وجودم گرفت. دست و پاهام شل شد. افتادم روی زمین. اصلا نمیدونستم باید چی کار کنم. ماشینم خراب بود و اون آدم از جاش تکون نمیخورد. صدای قدم‌هایی از پشت کامیون شنیدم. برگشتم تا ببینم که یهو دیدم یه مرد داره از پشت ماشین میاد. لباس سفید بلندی پوشیده بود. وقتی که نزدیکم شد با صدای آرومی گفت اینجا چی کار میکنی؟ بهش گفتم ماشینم خراب شده و یه نفر توی ماشینمه که اصلا نمیاد پایین. اون اومد جلو و با هم دست داد. دستش مثل یخ سرد بود، اونقدری سرد که حس کردم انگاری به یک تیکه یخ دست زدم. وقتی بهش گفتم اون آدم هنوز توی ماشینمه سرشو بالا کرد و تا نگاه کنه، ولی وقتی نگاه کرد گفت هیچ کسی اینجا نیست. چراغ قوه گوشیمو روشن کردم و دوباره یه نگاهی انداختم که دیدم آره هیچ چیزی نیست. نمیدونستم چی بگم. در ماشین رو باز کردم و نشستم. گفتم اصلا دیگه به هیچ چیزی فکر نمی کنم. یک دفعه درست کنارم ظاهر شد. یه لبخند ترسناکی توی صورتش بود. یهو منو با فشار شدید پرت کرد بیرون. محکم افتادم روی زمین. نفس می زدم. با چشم نیمه باز داشتم می دیدم که پشت کامیون کل بارم ریخته و کل سرامیک ها شکسته و یهو بیهوش شدم. یهو دیدم هی دارم تکون تکون میخورم. یکی هی صدا میکنه آقا حالتون خوبه؟ یهو چشامو باز کردم و دیدم یه مرد چوپون جلو میستاده که پشتش چند تا گوسفندن. بهم کمک کرد تا بلند شم. وقتی که بلند شدم یه بطری آب بهم داد و گفت بخور، خیلی تشنت انگاری. منم از اون آب خوردم و یکم زدم به صورتم. ازم پرسید اینجا چی کار میکنی؟ که کل ماجرا رو
نشستم براش تعریف کردم از اتفاقاتی که برام افتاد و اتفاقات دیشب. بهم گفت چرا اصلا رفتی توی بیابون؟ نمیدونی که اونجا جن هست؟ گفت شکر خدا که سالم هستی و خدا نگهدارت بوده، ولی من چیزی ندارم که بتونم کمکت کنم. یهو به فکرم زد که برم ماشین رو استارت بزنم ببینم در چه حاله. وقتی که پامو گذاشتم رو پله تا در رو وا کنم، یهو به پشت ماشین نگاه کردم، دیدم که اصلا سرامیکی روی زمین نریخته. رفتم بار رو چک کردم و دیدم اصلا هیچ چیزی از بارا کم نشده و نشکسته. همونجا بود که فهمیدم اون مردی که با لباس سفید اومد میخواست بهم کمک کنه همون جنی بود که از ماشین من پیاده نمیشد. سریع رفتم پشت فرمون نشستم و استارت زدم. یهو دیدم اصلا ماشینم هیچ مشکلی نداره و قشنگ استارت خورد. از اون چوپون تشکر کردم و راه افتادم به سمت مقصد. وقتی که رسیدم صاببار کلی غر زد و گفت کجا بودی؟ مگه نمیدونی قرار بود کی بارو بهم برسونی؟ ماجرا رو براش تعریف کردم و از اتفاقی که برام افتاده بود شوکه شد.